سلام دوستان، آیا شیخ سعد نابغه تاجیکستان دستگیر شده و یا نمیتواند در کشور خودش برگردد و چرا دولت تاجیکستان دین اسلام را برای جوانان بند کرده؟ در این ویدیو از شناخت دولت تاجیکستان تا اینکه چطور از این کشور نابغه عصر پیدا شد برایتان میگوییم. پس تا آخر بیننده باشید و لایک و سابسکرایب را فراموش نکنید. بیایید اول در مورد کشور تاجیکستان بدانیم. نام رئیس جمهور این کشور امام علی رحمان اوف است. حکومت تاجیکستان یک حکومت سکولار است، یعنی دین از حکومت جدا است. حجاب در تاجیکستان غیر قانونی است و اگر بخواهند حجاب داشته باشند باید این قسم حجاب بزنند. اگر زیر سن 18 ساله باشی اجازه نداری وارد مساجد شوی. حالا شاید بگوید که پس شیخ سعد چی؟ او چطور با اینکه 4 سال سن داشت درس‌های خویش را می‌خواند؟ عجله نکنید، به او قسمت هم میرسیم. خب اگر زیر 35 سال هم سن داشته باشی اجازه نداری به حج بروی. در این کشور ریش‌های زیاد هم ممنوع است و میگن ریش زیاد باعث تندروی میشود. یک چیز دیگری که فعلا در این کشور غیر قانونی است انتخاب نام‌های عربی برای کودکان است. با وجود این که اسم امام علی رحمان خودش عربی است ولی فعلا غیر قانونی است. کودکان را باید نام‌های ایرانی بگذارند. این شخص رئیس جمهور تاجیکستان امام علی رحمان است. یک کار این آقا این است که آف را از انتهای اسمتان بردارید. مثلا خود رئیس جمهور امام علی رحمان آف بود ولی فعلا شده امام علی رحمان، یعنی آف را غیر قانونی کرد. زبان تاجیکستان فارسی است، اما سالهای اشغال توسط روسیه خط آنها را به سیریلیک تبدیل کرده. زبان تاجیکستان، افغانستان و ایران همه فارسی است و زبان همدیگر را قشنگ میفهمیم. مثلا شما عزیزانی که این ویدیو را تماشا میکنید از تاجیکستان، از افغانستان و یا ایران هستید و زبان من را قشنگ میفهمید، فقط لهجه ها کمی فرق میکند. با وجود این که 90% کودکان تاجیکستان روسی را در مکتب هایشان یاد گرفتند، اما فارسی زبان اصلی است. تاجیکستان کشوری زیبا و دیدنی است و خیلی جاهای زیبا و سرسبز دارد. خب دوستان عزیز، حالا که تبلیغ دین و خواندن درس‌های دینی برای کودکان منع است، پس چطور شیخ سعد نابغه عصر از این کشور بوده؟ دوستان عزیز، این کودک به خاطر همین مشکلات مذهبی که نمیتوانست در تاجیکستان درس بخواند، سفر میکند و میرود در کشور روسیه و در آنجا قرآن کریم را حفظ میکند و بعدا سفر میکند به سمت کشور ترکیه و فعلا در کشور ترکیه مشغول درس‌های خود است. پس دعا میکنیم که خداوند رئیس جمهور تاجیکستان را هدایت کند و مردم عزیز تاجیکستان بتوانند تبلیغ دین اسلام را کنند و کودکانشان درس بخواند. تصور کنید سرزمینی که 90% از جمعیتش مسلمان هستند چگونه توانسته در برابر حملات و تجاوزهای تاریخی دوام بیاورد؟ این کشور همانند همسایش افغانستان با کوههای سر به فلک کشیده، رودخانه‌های پرشور و طبیعت زیبا پر از رمز و راز است. اما زیبایی اصلی تاجیکستان در قلب مردمانش نهفته است. مردمان با دستان خالی اما ایمان استوار تاریخشان را ساختند. آیا می‌دانید مردمی که خط و زبانشان تغییر کرد چگونه فرهنگ و دین خود را حفظ کردند؟ آیا تا به حال به این فکر کرده اید که چی چیزی مردم تاجیکستان را از دیل تاریخ خونین نشان عبور داده است؟ با من همراه شوید تا به سفری برویم در دیل کوه‌ها، روستاها و مساجد این سرزمین ایمان و مقاومت و پرده از رازهایی را برداریم که شاید هیچگاه نشنیده باشید. تاجیکستان کشوری کوچک در قلب آسیای میانه با جمعیت حدود 10 میلیون نفر است. 90% از مردم این کشور مسلمان هستند و از اهل سنت و جماعت با عشق عمیق به خداوند و رسول اکرم. این سرزمین که روزگاری بخشی از امپراتوری های بزرگ اسلامی بود، پس از قرنها تخت اشغال بیگانگان قرار گرفت. اما تاریخ تاجیکستان تنها یک تاریخی از شکست ها نیست، بلکه داستان مقاومت، ایستادگی و ایمان است. مردم تاجیکستان در برابر حملات شوروی ایستادگی کردند. این کشور در دوران شوروی به یکی از جمهوری های اتحاد جماهیر شوروی تبدیل شد، اما سیاست های استعماری شوروی تلاش داشت هویت اسلامی و فارسی این ملت را نابود کند. خط فارسی که بخش جدای ناپذیر از فرهنگ تاجیک ها بود، به سیریلیک تغییر یافت
هدف این بود که تاجیک‌ها ارتباط خود را با دنیای اسلام و کشورهای فارسی زبان از دست بدهند. در دوران اشغال شوروی، تاجیکستان یکی از سخت‌ترین دوران‌های خود را تجربه کرد. مساجد تخریب شدند، مدارس دینی بسته شدند و حتی خواندن قرآن کریم جرم محسوب می‌شد. هزاران عالم و حافظ قرآن دستگیر یا کشته شدند. اما مردم تاجیک در برابر این ظلم و فشارها دین خود را رها نکردند. در خفا قرآن آموختند، در زیرزمین خانه‌ها نماز جماعت برپا کردند و نسل بعدی را با ایمان تربیت نمودند. بسیاری از مردم تاجیک جان خود را فدا کردند تا شعله ایمان را خاموش نگذارند. این داستان‌های امروز در کوچه‌ها و خیابان‌های تاجیکستان از زبان‌های پیران به نسل جوان منتقل می‌شود. اسلام همیشه بخشی جدایی ناپذیر از هویت تاجیکستان بوده است. این دین نه فقط به عنوان یک باور بلکه به عنوان یک سبک زندگی در روح مردم این کشور جریان دارد. وقتی شوروی فرو پاشید و تاجیکستان استقلال یافت، نخستین چیزی که مردم به آن روی آوردند بازسازی مساجد و احیای شعائر اسلامی بود. امروز مساجد این سرزمین بار دیگر پر از صدای اذان شده است. مدارس دینی فعالیت خود را از سر گرفتند و مردم تاجیکستان با وجود همه چالش‌های اقتصادی در کنار ارزش‌های اسلامی زندگی می‌کنند. اسلام برای آنها نه فقط یک دین بلکه یک نیروی معنوی است که به آنها قدرت می‌بخشد تا در برابر مشکلات مقاومت کنند. فرهنگ تاجیکستان با تأثیر از تاریخ غنی فارسی و اسلام یکی از فرهنگی ترین هویت‌های آسیای میانه است. زبان فارسی هنوز در میان مردم این کشور زنده است و شعر و ادب فارسی بخشی از زندگی روزمره آنهاست. اشعار حافظ سعدی و مولانا در دل مردم تاجیک جای دارد. با اینکه خط رسمی این کشور هنوز سیریلیک است، بسیاری از مردم همچنان علاقه دارند زبان و خط فارسی را هم بیاموزند. مراسم‌های دینی مانند عید قربان و رمضان با شکوه برگزار می‌شوند و مردم این کشور حتی در دوران‌های سخت اقتصادی به دین و فرهنگ خود وفادار مانده‌اند. امروزه تاجیکستان همچنان با چالش‌های بزرگی روبروست. نفوذ روسیه در سیاست و اقتصاد این کشور همچنان پررنگ است. زبان سیریلیک در نظام آموزشی غالب است، اما مردم تاجیک به ویژه نسل جوان تلاش دارند فرهنگ و زبان فارسی خود را احیا کنند. با وجود این چالش‌ها، صدای اذان همچنان از مساجد این سرزمین بلند می‌شود و مردم با ایمان استوار در نماز جماعت شرکت می‌کنند. این ایمان تاجیکستان را به الگویی از مقاومت و وفاداری به دین تبدیل کرده است. تاجیکستان به ما نشان می‌دهد که حتی در سخت‌ترین شرایط ایمان و فرهنگ می‌تواند زنده بماند. این سرزمین به ما یادآوری می‌کند که نباید از مشکلات بترسیم، بلکه باید با ایمان و تلاش آنها را پشت سر بگذاریم. اگر این داستان شما را تحت تاثیر قرار داد، آن را با دیگران به اشتراک بگذارید و بدانید که ایمان بزرگترین نیروی است که انسان را در برابر سختی‌ها مقاوم می‌سازد. مردم تاجیکستان با دستان خالی اما قلب‌های پر از ایمان به ما درس‌هایی از عشق، وفاداری و مقاومت می‌آموزند. امروز می‌خواهیم سفری کوتاهی به کشوری همسایه‌مان تاجیکستان داشته باشیم. کشوری با تاریخ کهن و فرهنگ غنی که در میان کشورهای آسیای مرکزی به دلیل زبان فارسی نزدیکی خاصی به ما دارد، اما این کشور جنبه‌های دیگری هم دارد که دانستن آن خالی از لطف نیست. تاجیکستان با قدمت هزاران ساله بخشی از تمدن بزرگ خراسان بوده و آثارهای تاریخی بسیاری از دورانهای باستانی و اسلامی در این کشور دیده می شود. این سرزمین زادگاه شاعرانی همچون رودکی است که پدر شعر فارسی نامیده می شود. همچنین تاجیکستان محل عبور جاده ابریشم بوده و به همین دلیل از نظر تاریخی و فرهنگی بسیار ارزشمند است. یکی از زیباترین نقاط دیدنی این کشور دریاچه اسکندرکول است که در میان کوههای پامیر قرار دارد و به خاطر زیبایی خیره کننده اش گردشگران زیادی را جذب می‌کند. همچنین شهر تاریخی خجند با مساجد و بناهای قدیمی جلوه‌ای از تاریخ باشکوه این سرزمین است. اما تاجیکستان امروز چهره متفاوتی از گذشته دارد. با اینکه بیش از 90% مردم تاجیکستان مسلمان هستند، قوانین این کشور محدودیت‌های زیادی برای مسلمانان ایجاد کرده است. مثلا در این کشور حجاب اسلامی غیرقانونی است و زنان مسلمان تنها می‌توانند از روسری‌های خاص به عنوان حجاب استفاده کنند که آن هم مورد تایید دولت باشد. خواندن قرآن کریم و یادگیری علوم اسلامی برای کودکان ممنوع است و مدارس دینی تحت کنترل شدید دولت قرار دارند. حتی نام‌های عربی که ریشه‌ای در فرهنگ اسلامی دارد برای کودکان ممنوع شده است. تصور کنید رئیس جمهور تاجیکستان امام علی رحمان نام اسلامی دارد، اما مردم اجازه ندارند چنین نام‌هایی برای فرزندانشان انتخاب کنند. خب دوستان، قبل از ادامه ویدیو از شما یک خواهش دارم، لطفاً کانال ما را سابسکرایب کنید و همچنین ویدیو را لایک کنید.
یکی از جنبه‌های ناراحت کننده این است که مساجد بسیار در تاجیکستان بسته شدند و فعالیت‌های اسلامی به شدت محدود است. بسیاری از علمای اسلامی تحت فشار هستند و شرکت در فعالیت‌های مذهبی عمومی نظیر نماز جماعت نیز گاهی با مشکلاتی همراه می‌شود. با تمام این محدودیت‌ها روح اسلامی و قلب مردم تاجیکستان زنده است. مردم این کشور هنوز هم به نماز، روزه و سایر واجبات دینی خود پایبند هستند و در قلب‌های خود عشق به اسلام و قرآن را حفظ کرده اند. زبان اصلی تاجیکستان فارسی است و سالهای اشغال توسط روسیه خط آنها را به سیریلیک تبدیل کرده است. از سوی دیگر طبیعت تاجیکستان از کوههای سر به فلک کشیده پامه گرفته شده تا رودخانه‌های زلال و دشت‌های سرسبز گواهی بر عظمت خداوند است. هر گوشه از این کشور فرصتی برای تعمیل در زیبایی‌های آفرینش الهی فراهم می‌کند. تاجیکستان کشوری است با تاریخ غنی، طبیعت شگفت‌انگیز و مردمانی که در برابر چالش‌ها ایستادگی کردند. با وجود محدودیت‌های دینی، مسلمانان این کشور همچنان ایمان خود را حفظ کردند و امیدوارند که روزی بتوانند آزادتر زندگی کنند. امیدوارم که این ویدیو برای شما جذاب و آموزنده باشد. نظرات و دیدگاه‌های خود را درباره تاجیکستان با ما در میان بگذارید. ما فقط بخشی از آن را گفتیم. حتما شما عزیزان در کامنت‌ها چیزهایی که ما نگفتیم را بگویید و یادتان نرود که این ویدیو را با دوستان خود به اشتراک بگذارید. سپاس از همراهی شما و برای ویدیوهای بیشتر کانال یوتیوب ما را سابسکرایب کنید تا ویدیو بعدی در پناه خداوند باشید.